قراره توی این ویدیو در مورد غلظت خون و فشار خون بالا براتون صحبت کنم. غلظت خون به معنی تعداد غیرعادی گلوبول‌های قرمز در مقدار واحدی از خون است. تجمع گلوبول‌های قرمز معمولاً به دلیل بیماری کبدی، بیماری قلبی عروقی و یا انسداد در عروق خون رخ می‌دهد. غلظت خون معمولاً زمانی رخ می‌دهد که بدن بیش از حد گلوبول قرمز تولید کند. کار گلوبول قرمز چیه و چی هست؟ گلوبول قرمز کارش حمل و نقل اکسیژن، میاد اکسیژن رو به تمام اندام‌های حیاتی بدن و بافت‌های بدن انتقال میده و اگه گلوبول قرمز بیش از حد بشه خون غلیظ میشه. ما توی این آموزش، توی این ویدیو میخواهیم به 10 تا علائم و نشانه‌های حیاتی این بیماری اشاره کنیم. با ما همراه باشید تا از این آموزش نهایت لذت رو ببرید. اگه آموزش‌های دیگه هم توی این زمینه خواستید، من این بالا سمت راست ویدیو براتون تیزرهای تبلیغاتی قرار دادم، میتونید گوشگیری کنید و کلی اطلاعات رو در این زمینه کسب کنید. حتما به اشتراک بذارید، سیو کنید که به دردتون میخوره. میریم سراغ علائم و نشانه‌های غلظت خون بالا و فشار خون بالا. اولین مورد از این علائم درد قفسه سینه در صورت غلظت خون به دلیل فشار به قلب و بافت سینه. یکی از علائمی که افراد مبتلا به غلظت خون تجربه خواهند کرد در قفسه سینه است. تجربه چنین دردی به دلیل جریان سخت خون میان رگ‌ها خواهد بود. در صورت غلظت خون به بافت‌های قلبی و عضلات سینه نخواهد رسید که همین امر باعث درد قفسه سینه و فشار به قلب و بافت سینه خواهد شد. دومین مورد این علائم تنگی نفس و رابطه آن با غلظت خون بالا هستش. تنگی نفس علتهای مختلفی همچون مشکلات ریوی، قلبی، عضلاتی یا اضطراب را دارد. ابتلا به غلظت خون نیز یکی از دلایلی است که منجر به تنگی نفس می شود. با بالا رفتن غلظت خون و کاهش سرعت و میزان جریان خون در رگ‌ها، تأمین اکسیژن نیز برای بافت‌های بدن کاهش می‌یابد و همین امر منجر به تنگی نفس خواهد شد. معمولا کسانی که مبتلا به چربی خون هستند تنگی نفس رو بیشتر تجربه خواهند کرد که در همچین شرایطی باید به پزشک متخصص مراجعه کرد. و سومین مورد همین علائم افزایش میزان تعریق در افراد مبتلایان به غلظت خون. تعریق یک واکنش طبیعی بدن به گرما، تنش و تندرستی و موارد دیگر محسوب می‌گردد. هدف این فرآیند خنک شدن بدن و حفظ دمای بدن در محدوده مناسب است. در صورت افزایش غلظت خون، بدن برای حفظ تعادل فیزیولوژیک و کاهش صدمات روش‌های را برای خنک کردن بدن به کار می‌گیرد که یکی از راهکارهای برای کاهش دمای بدن افزایش تعریق است. اگر میزان تعریق بدن شما بیش از حد حالت طبیعی است، حتما باید به پزشک متخصص مراجعه کرد. و چهارمین علائم تجربه سردرد در افرادی که غلظت خون بالا دارند. غلظت خون بالا ممکن است منجر به سردرد و سرگیجه شود. علت بروز این اختلال به این دلیل است که خون در رگ‌ها جریان خوبی رو ندارد. در نتیجه مغز با کمبود اکسیژن مواجه میشه و منجر به سردرد و سرگیجه خواهد شد. و نکته مهم اینجاست، افرادی که سابقه فشار خون بالا دارند حتما غلظت خون بالایی رو هم تجربه میکنند که این گونه عارضه‌ها منجر به سردرد میشه. پنجمین مورد از این علائم رابطه مستقیم فشار خون بالا با غلظت خون. رابطه فشار خون و غلظت خون یک رابطه مستقیم است. در نتیجه اگر غلظت خون بالا باشد، فشار خون نیز بالا خواهد بود. افزایش غلظت خون بالا به معنی افزایش تعداد گلوبول‌های قرمز است. با افزایش گلوبول‌ها حجم خون کاهش و فشار خون برعکس افزایش پیدا می‌کند. و با بالا رفتن غلظت خون میزان مقاومت خون در برابر جریان هم بیشتر می‌شود. همچنین در این شرایط قلب برای فرستادن خون به تمام
اندامهای بدن باید بیشتر فعالیت کنند. و ششمین مورد، مشاهده قرمزی چشم در افرادی که مبتلا به غلظت خون هستند. افزایش غلظت خون میتواند باعث تورم و قرمزی چشم شود. افزایش غلظت خون ممکن است همچنین به دلیل عواملی مثل نوشیدنی کم آب، تمرکز بیش از حد روی کارهای روزمره، دیابت، فعالیت بدنی شدید، بیماری‌های قلبی و عروقی و یا فشار خون بالا اتفاق می‌افتد. اما مشکلات مختلفی می‌توانند به عنوان منشأ قرمزی چشم شناخته شوند. اگر قرمز شدن چشم‌ها با علائم مختلف دیگری مانند سردرد، سرگیجه، حالت تهوع و استفراغ، دید کم، حتما باید به پزشک متخصص مراجعه شود و توجیه ما این است که به صورت خودسرانه دارو مصرف نکنید. هفتمین مورد از علائم این نوع بیماری، تاری دید یکی از علائمی هست که مبتلایان به این بیماری تجربه خواهند کرد. تار شدن دید و افزایش نورهای پراکنده یکی از عاملی است که مبتلایان به غلظت خون آن را تجربه خواهند کرد. در این عارضه وضوح دید در این افراد مبتلا کاهش می‌یابد. علاوه بر غلظت خون، مشکلاتی همچون بیماری‌های چشمی، بیماری‌های مربوط به سیستم عصبی و فشار خون بالا نیز ممکن است منجر به تاری دید شود. در اکثر مواقع غلظت خون نمیتواند علت اصلی تاری دید باشد. بنابراین برای تشخیص دقیق این نوع عارضه باید سراغ پزشک متخصص مراجعه کنید. هشتمین علائم، تغییر رنگ پوست به رنگ آبی، بنفش و سرخ شدن رنگ پوست در صورت غلظت خون. کسانی که دچار غلظت خون بالا هستند تغییر رنگ پوست رو تجربه خواهند کرد و رنگ پوست این افراد معمولاً به رنگ آبی، بنفش و سرخ در می آید. و علت اصلی این کار چیه؟ علت اصلیش نیتروژن دار کردن هموگلوبین خون است. حالا هموگلوبین چیه؟ هموگلوبین نوعی پروتئین است که به گلوبول‌های قرمز خون متصل است. این پروتئین وظیفه دارد تا اکسیژن رو به کل اندام‌های بدن برسونه و با افزایش غلظت خون میزان انتقال اکسیژن به سلول‌های بدن کمتر می‌شود. نهمین مورد، افزایش حس خواب آلودگی در افراد مبتلا به غلظت خون بالا و فشار. غلظت خون بالا گاهی وقتا احساس خواب آلودگی و همچنین کاهش تمرکز رو در بین افراد مبتلا بیشتر خواهد کرد و این احساس به دلیل کمبود اکسیژن در سلول‌های بدن اتفاق می‌افتد. غلظت خون بالا منجر به کاهش تعداد گلوبول‌های قرمز خون و افزایش غلظت هموگلوبین در خون می شود. با نیتروژن دار کردن هموگلوبین و کاهش حمل اکسیژن توسط گلوبول‌های قرمز افراد دچار خستگی و خواب آلودگی می کنند که همین امر باعث کاهش تمرکز در افراد مبتلا به غلظت خون و فشار خون می شود. و دهمین مورد، افراد مبتلا به غلظت خون زودتر خسته می شوند. افزایش غلظت خون باعث ضعف عمومی بدن می شود و افراد دائما احساس خستگی می کنند. پایین اومدن سطح اکسیژن خون یکی از مهمترین عاملی است که موجب ایجاد این حس در افراد می شود. با بالا رفتن غلظت خون، میزان هموگلوبین های نیتروژن دار شده در خون افزایش پیدا می کنند. در نتیجه میزان اکسیژن حمل شده توسط گلوبول‌های قرمز خون کم می شود. با کاهش انتقال اکسیژن به سلول‌های بدن افراد زودتر از حالت عادی احساس خستگی و خواب آلودگی می کنند. امیدوارم که این مطالب براتون سودمند واقع شده باشه. ویدیوهای ما را از دست ندید. قراره که ویدیوهای بهتری با اطلاعات جذابتر براتون آپلود کنم. اگه براتون سودمند بود حتما لایک کنید. اگه سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. باعث روحیه دادن ما میشه. مواظب سلامتی خودتون باشید. تا یه آموزش دیگر، خدا نگهدار.